خوش اومدید به نوالیسم مدرن که در شمنیسم کاستاندا رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنیم. خب دوستان، تو این ویدیو میخوام وارد مقوله مرور دوباره یا ریکاپیتولیشن تو کانتکست نوالیسم بشم. یکم راجع به کلیاتش، اون مبادیش صحبت بکنیم، اگرچه که این فن تحت شرایطی برای سالک جنگجو به طور اتوماتیک وار و خود به خودی اتفاق میفته. اینقدر ساده است در عمل که توضیحش بسیار بسیار مشکله. ولی با این وجود سعی میکنم یه سرنخ‌هایی رو خدمتتون ارائه بکنم و یه مقدمه‌ای در این خصوص داشته باشه. اما قبلش برای اینکه شما رو به چالش بکشم، توجهتون رو جلب میکنم به یکی از سخنان دون خوان که توی یکی از کتابای کاستاندا راجع به آزادی به نقطه خاصی اشاره میکنه. خب میدونید دیگه هدف اصلی مرور دوباره در انضباط مسیر مبارز چیه؟ دستیابی به آزادی کامل آگاهی شخصی. مفهوم آزادی در میانه. اما در جای دون خوان توضیح میده، میگه هیچ کس نمیخواهد آزاد باشد. به نظر شما ریشش در چیه؟ منظور دون خوان چیه؟ چرا میگه هیچ کس واقعا نمیخواد آزاد باشه؟ به چه نکته‌ای داره اشاره میکنه؟ ترس، آفرین، میشه ترس از ناشناخته یه جورایی. خود بزرگبینی هم هست، آفرین. جالب، اینا درسته. آره دیگه، طرف میگه چی میگی تو؟ یا برو با من آزادم. چی نمیدونید تو اصلا چی بلدی اصلا؟ ما در واقع یه نوعی عادت کردیم به این زندگی، نمیخوایم ریسک کنیم، ولش کنیم، بریم چیز دیگر رو کشف کنیم. کاوش ناشناخته تو خونه هر کسی نیست. الان شما که اینجا هستی دلیلش واضحه. ریسک میخواد. قرار نیست هر آگاهی در سرنوشت هر کسی باشه. من یه آماری گرفتم چند روز پیش، دیدن قشنگ چند نفرتون فیت شدید و پشت سرتون هم نگاه نکردید. رفتن جاهایی که به درد ماها نمیخوره. دقت میکنی؟ اونها هم در مواضعی از نقطه تجمع زندگی میکنند که برای ما ممکنه اهمیت نداشته باشه یا ارزش حتی نداشته باشه و بالعکس قرار نیست بقیه مردم مواردی که ما دنبال میکنیم رو کیر بکنن و این کسی که ریسک تغییر رو نمیپذیره واضحه که گارد میگیره در مقابل آزادی دیگه. خلاصه کار نداریم، نظراتتون رو میتونید واسمون کامنت کنید. بچه‌ها میخوام در مورد مرور دوباره صحبت کنیم. یکی از کلیدی ترین ارکان انضباط ریکاپیتولیشن یا مرور دوباره هست که شانس ورود به آزادی رو به غایت ارتقا میده برای تک تک مبارزان. و طبق بحث هایی هم که در ویدیوهای قبل داشتیم خدمتتون عرض کردم که مرور دوباره در واقع هنر استاکرها هست، یعنی کمین کنندگان و شکارچیان یا کمین کنندگان شکارچی. گفتیم دیگه گروه نابال به دو دسته تقسیم می شده عموما، استاکرها، دریمرها، یعنی کمین کنندگان شکارچی و رویابینان. مرور دوباره در واقع تخصص کمین کنندگان شکارچی بوده، به همین ترتیب که رویا دیدن هنر رویابین ها محسوب می شده. دون خوان میگه هر دو برای یادگیری توسط سالک مبارز توصیه میشن و نقش اساسی در پاکسازی پیوند با تجدید دارن. اگر به پیج ما هم دقت کرده باشید، پیج بی اهمیت ما، اون بالا نوشتیم رویابینی و مرور هر دو به آزادی منتهی میشن، شعله‌های آتش درون رو برمی افروزند. این جمله خود دون خوانه و در جایی هم دون خوان میگه در یک سطح پیشرفته سالک به سطحی از انرژی میرسه که هر دوتا رو به طور موازی پیش میبره. اوکی؟ اینم بگم مردها میتونن هر دوتا رو تا حدی پیش ببرن، اما زنها فقط میتونن یکی رو به تعالی البته برسونن بر حسب جنس و ماهیت کالبد انرژیشون. مردها هر دوتا رو تا درجه میتونن پیش ببرن و با این حال هرگز نمیتونن به سطح مهارتی که زنها در هر هنر به دست میارن برسن. با این وجود اینا خدمتتون بگم برای یک سالک مدرن نوعی به طور کلی صرف نظر از جنسیتی که داره ارزشمنده که هر دوتا هنر رو بشناسه و تمرین بکنه بچه‌ها، چون نهایتاً به هم همگرا میشن دیگه. در جای شما توی کتاب هنر رویابینی کارلوس کاستاندا میبینید که دون خوان میگه رویا دیدن بدون مرور دوباره اصلا پیش نمیره و من به شما در دوره رویابینی خواهم گفت از دروازه سوم به بعد کسی که مرور نکرده باشه تقریبا قفل میشه، همونطور که من شدم و خیلی دردسر کشیدم بابت این قضیه که دلیلش رو بدونم چرا جلوتر نمیرم. دلیل از این که دون خوان توضیح داده. خیلی خوب. مرور دوباره از دید بینندگان انرژی در واقع بازیابی همه انرژی هایی است که در طول زندگی گذشته خودمون، در تعاملاتمون، در روابط شخصی خودمون مصرف کردیم.
و به طور اجمالی مرور شامل یادآوری تاریخچه زندگی ماست تا بی اهمیت ترین جزئیات. دقت فرمودی؟ خیلی خلاصه خواستم براتون وصف بکنم. بینندگان میگن یه مرور تام میتونه به همون اندازه کنترل کامل کالبد رویا اگر نه بیشتر سالک مبارز رو دگرگون بکنه. این دگرگونی منظور از نوع جابجایی نقطه تجمع برای ثبات همیشگی در یک موضع جدیده ها. این که میگیم مرور شما رو دگرگون میکنه به همان اندازه رویا دیدن، یعنی پیوندگاه شما رو یه موقعیت جدیدی سوق میده و فیکس میکنه. قطعاً مواجه شدید با این نکته که گفتم رویا بینی پیوندگاه رو حرکت میده، سیال میکنه، کمین و شکار اون رو در موضع جدید فیکس میکنه. تا اینجا من خدمتتون عرض کردم دیگه مرور دوباره یه نوع کمین و شکاره، اوکی؟ و این فیکس میکنه پیوندگاه رو در یک موضع جدید. پس بدونید که با چه پدیده‌ای طرفید. با توجه به مطالبی که توی جلسه پیوندگاه هم بهتون گفتم، یعنی شما رو دگرگون میکنه، آگاهیت رو تغییر میده. از این حیث رویابینی و کمین و شکار میشه گفتش که به یک نتیجه منجر میشن، ورود به تمرکز سوم. و خدمتتون هم گفتم بستگی به پیکربندی های انرژی مختلفی که در کالبد نورانی سالک هست، لازمه که هم مرد و هم زن به طور نسبی به هر دو هنر کمین و شکار و رویابینی یک تسلط نسبی پیدا کنن. حالا گفتیم زنها میتونن باز به لحاظ پتانسیل در یک فن به تعالی برسن، ولی مردها دوتا رو کنار هم میتونن داشته باشن. این تا اینجا چی میگید؟ اینجا چی مینویسید؟ دلیل فیزیکیش نیست، خیر. زهدانی که ساحرها ازش بحث میکنن یک محتوای انرژتیکه که توی کالبد انرژی خانوم ها هست و آقایون ندارن. یعنی خانوم ها اگر حتی رحمشون رو هم خارج بکنن، باز اون قضیه انرژتیک هست، یک مغز انرژی دوم داره. سوالاتتون هم یادتون باشه بذارید آخر. اما مرور دوباره یکم در مورد خودش بگیم. این بحث ها هم که من اینجا نکته برداری کردم از خود کتابای کارلوس کاستاندا کشیدم بیرون. سعی می‌کنم همینا رو باز کنم چون واقعا چیز دیگه ای ندارم. به طور کلی اولین مرحله مرور دوباره که ساحران کهن یک روند فرمالی رو براش طراحی کرده بودن، در واقع مرحله اولش بازگویی مختصری از تمامی حوادث زندگی ماست که به شیوهی واضح برای بررسی ظاهر و آشکار میشن. مرحله دوم یه نوع یادآوری دقیق تره، یه نوع ریکاونتینگ با جزئیات بیشتره که به طور سیستماتیک از نقطه‌ای شروع میشه و این نقطه میتونه از در واقع خاطرات اخیر زندگی شخص باشه. شخص میره در یک محیط تاریک کوچیک قرار میگیره، مثلا کمین کنندگان شکارچی توی گروه‌های نابال میرفتن توی جعبه مثلا میخوابیدن، محیط‌های کوچیک ساکت تاریک، و اون قضیه خاطره اخیر به عنوان یک بهانه‌ای در واقع دنبال میشه و به طور تئوریک حتی میتونه تا خاطرات بعد به تولد هم ادامه پیدا کنه ها. اینم داخل پرانتز بگم مواردی ما داشتیم گزارش کردن که حتی به زندگی‌های قبل و نمیدونم خاطرات پیش از زندگی تونال حاضر دست پیدا کردند و از این دست موانع که من کاری ندارم فعلا. آنچه که مد نظر ساحرانه مرور زندگی تونال بچه‌ها، یعنی این تونالی که شما از بعد به تولد تجربه می‌کنید تا همکنون که در خدمت شما هستید. بنابراین همونطور که شما تو کتاب‌ها هم دیدید استاکرهای کهن از جعبه‌ها و تابوت‌ها و کمدها و اینا استفاده می‌کردن و دلیلش هم این بوده که جزئیات بیشتری رو توی این محیط‌ها میتونن از ذهن بگذرونن و نه اینکه صرفاً فقط به خاطر بیارن تجربیاتها، در واقع هر لحظه از زندگیشون رو باز تجربه کنن، هر لحظه‌ای که توی تاریخچه شخصیشون بایگانی شده. ما گفتیم همش توی کالبد انرژی حاضره دیگه، درسته؟ جنگجوهای مدرن هم بچه‌ها میتونن از دارک روم ها استفاده کنن، پرده های سیاه و نمیدونم از این ترفندها بزنن. یکی از دوستان شهران مکزیکی بهم گفتش که ما تمرین های گروهی روی پرده های سیاه انجام میدیم. استاد ما بهمون گفته که مثلا 4-5 نفری بشینیم در سکوت، ردیفی جلومونم یه پرده سیاه و مرور رو بدین ترتیب تمرین میکنن. خیلی جالب بود، اینو من نشیده بودم. و در واقع حواس خودشون رو متمرکز میکردن به پرده سیاه و حالا در عین حال پرده نمیبینند و خاطره رو در واقع دارن میبینن و بدین ترتیب تجربیات گذشتهشون رو دوباره باز تجربه میکنن. اما اون روند فرمالی که ساحرا طراحی کرده بودن برای مرور دوباره دیگه بمونه توی ویدیو بعدی با هم تحلیلش میکنیم.
خب دوستان خسته نباشید. توی این سری مرور دوباره حتما ما رو همراهی کنید تا به شناخت بهینه‌ای نسبت به این فن عهد کهن برای پالایش آگاهیمون دست پیدا بکنید. ممنون از حمایتاتون.